بریم مدلش رو بسازیم. کنترل سی من بزنم PHP این که مدل و اسمش هم میذارم هم کانتکت در داش ام با میذارم مایگریشنش رو بسازه. این دیتا رو توش قرار بدیم و بیادیم حالا بالا ازش مایگریت کنیم. یعنی اینجا من فعلا با ایشون کاری ندارم، میام اینجا و مایگریشن کانتکتس رو کانتکتس هم چیا داره؟ دلار تیبل، استرینگ، فول نیم، نمیشم بایدش خوشی بزنیم مقافت 100 تا و نالیبل نباشه، مقدارش در واقع نالیبل نباشه، اسمش در واقع بذاره و مقدار بعدی استرینگ در واقع مقدار ایمیل بود، همون سطح کارکتر کفایت میکنه. دارم که سابجکت ببخشید استرینگ سابجکت و مقدار 100 تا دارم تیبل استرینگ گزینه مسیج و مسیج با حساب کارکتر دستش حساب تا و دستش بیشتر از اینه کنترل بسیار بزنید PHP آرتیزان یک داش مایگریت PHP آرتیزان صفر و اینجا رفرش چک میکنه کانتکست باید اضافه شده باشه ولی پول نمیره سابجکت مسیج و به این شکل خب میاییم در اینجا و خب اینم که ساختیم هم جمع جورش میکنید تمام. میایید اینجا گزینه دارید به نام کانتکت دیگه، مقدار چی بود؟ create و حتما هم برید تو مدلش اگر یادت باشه گزینه کانتکتتون رو و پروتکت داره کارت مقدار آیدی رو فعال کنید. شد برمیگردیم میگیم که اسما دیگه مقداره که اینجا هست فول نیم داره ریکوست فول نیم و مقدار میل داره ریکوست میل مقدار سابجکت و مقدار مسیج رو بذارید مسیج. خب بعد از اینکه کار انجام شد در واقع من یه ریترن میکنم یک رو بریم ببینیم دیتا رو قرار میده و آیا مقدار یک رو برمیگردونه یا خیر. بریم در اینجا رفرشی بکنیم و یه فنج بزنیم، یه نتورک هم داریم. من در اینجا یه مقداری رو مثلا قرار میدم. حالا اولا تمام شده، فقط باید یه سری آپشن ها رو بهش اضافه کنیم. در اینجا سر دیتا رو اینجا سابمیت رو میزنیم چون پیرویو و دیسپچ رو میزنه برامون به خاطر در واقع مقدار. خب من چیز رو نیاوردم، حالا ببینیم دیتا اصلا قرار گرفت یا خیر. ریسپانس همونم به این شکل هست. خب میام اینجا و توکن رو همون بردیم اون طرف دیگه، ولی در واقع توکن رو نگرفت. خب این CSR
درواسی صاحب توکن رو ما قرار دادیم. خب بریم که من سرچ کنم دیگه، واقعا چی آدم وقتی چی بذار من سرچ کنم این مشکل رو حلش بکنم تو فیلمتون. خب مشکل حل شد، مشکل خاصی هم نبود، ولی اگر مشکلش رو سرچ میکردیم توی اینستاگرام فولو داره میگه تو باید توی دیتا ajax ریکوست که میزنی باید این کار رو انجام بده و میگه امیدوارم که کار کنه. خب واقعیت این 209 تا هم پوینت مثبت گرفت و کاملا مشکل من همین بود. اگر بیایم توی این قسمت و حواسمون هم نبوده بهش، اگر ایپیرمنت دیفالت رو بردارید اون طرف اون مقداری که باید بیاد آندرلاین توکنه، اسمش در واقع نیمش چیزی که اینجا بخواد در واقع بیاد. و اگه ما دیدی بکنیم دالر ریکوست آل رو که حواسمون هم بهش نبود، چه اتفاقی میفته اگه من یه رفرش بکنم؟ حالا نکات ها توی لاربل لواقع اتفاق میفته. خب خیلی وقت ایجکس استفاده نمی‌کنم، بیشتر از ریاکت ویو استفاده می‌کنیم. هر کنید سابمیت که می‌کنید میزنید ببینید اسمش آندرلاین توکنه. خب و من اومده بودم چیکار کرده بودم، در واقع توکن داشتم می‌فرستادم طرف و میگفت توکن چیه. خب یه چیز خیلی کافی بودش و مشکلش حل شد. خب این از این و اینجا هم اینم حالت اولش برمیگردونید و اینجا هم یه کامبک میزنیم به عقب و یه رفرش و ببخشید دیتا رو یه F12 و یه سابمیت. میبینید که یک رو برگردون کاملا درسته و استاتوس 200 اگه هدرم بزنی اوکی میده پریویو و پریویو یک در واقع. الان فکر کنم چند بار دیتا رو توی دیتابیس قرار دادم. میبینید دو بار در واقع من نمیدونم دو بار زدم اومد دیتا اینجا قرار گرفت و دیتا ما کاملا سیو شد، پس کار رو درست انجام داد. فقط نکته ای که داره اینجا داره یک رو برمیگردونه. خب من میام و میرم توی گوگل و پلاگین توستار رو میخوام توست آر پلاگین رو دانلود کنم. توی گیتاب هست یه دونه از چیزای اینا میبینید در واقع 10 best توست نوتیفیکیشن برای در واقع جاوا اسکریپت خیلی زیاده. حالا من این رو یادمون از این خلاصه کنم، فرق نمیکنه هر کدوم دوست دارید. ببینید به این شکل در واقع میاد خروجی برمیگردونه. میگه که میخوای دانلودش بکنی به این صورت هم میتونی دانلودش بکنی یا دموهاش هم میتونی ببینی. حالا دیگه به دموهاش کاری ندارم. خروجی مختلف داره در واقع. میگه اینا حالت آپشنالشه، راحت ترین حالتش رو میخوام استفاده کنم اگه پیداش بکنم من که خروجی اگر من دموش رو ببینم این هم مثلا این ران کودش رو که بزنی ببینید این میاد اینجا. این یکی ران کود بزنی به این صورت. البته میتونی جا به جاش بکنی توی صفحه مثلا ایشون این ارور استاتوس سبز ساکسس هستش که میبینید در واقع مقدار ساکسس رو داره و این مقداری و شوهایدش و آیکونش هم ساکسس. در واقع میتونید این رو کنترل سی بزنید این یکی رو اینا ببینم عوض شده این رو همچین. آره توستار که هم استفاده کردیم عوض شده کامبینیشن جدید شد. خب فرق نمیکنه در واقع میتونید پوزیشن بهش به جابجاش بکنید. یه باتن مثلا خب من بخوام پوزیشن هم بدم رانکود من بخوام مثلا بالا سمت راست میشه پوزیشنش هم اینه. این پوزیشن اینو میبینید در واقع نام پوزیشن داره تاپ رایت. خب ما که بخوام ساکسس رو استفاده کنیم مقدار رو در واقع پوزیشنش هم بهش اعمال میکنیم. میاد برید قبل از که برید برمیگردید عقب مثلا فولدراکس ران شد کد رو میایید و دانلودش میکنید و من میبندمش میام و نظامش
پروژه رو اضافهش کنیم. خب اینجا داره دست باشه اینم دیلیت بکنم. گرچه فکر کنم تو خود در واقع دیماش اینجا هست، میتونید ببینید CSS و در واقع JS هم هست، ولی تو این قسمت دیست هر جفتش هست، هم در واقع جیکوریش هم مقدار سورسش هم اینجا هست. ما مقدار مینش رو میخواییم یه کنترل سی میزنید و توی پروژهتون میاید برنش میخواد تست کنید دیگه، حالا انشاءالله که مشکلی پیش نمیاد راحت حلش کنید. یا اینجا یه دایرکتوری درست میکنم به نام توست و توست یه هر جفتش اینجا قرار میدن، جیکوری جاوا اسکریپتش رو اد میزنیم و هر جفتش قرار بگیره و اول CSSش و بعد هم JSش. خب من میام این بالا، خب دیگه نمیرم کارم حسابش کنم، یه دونه ییلد CSS دارم. ییلد CSS چیه؟ سیکشن CSS هم دارم، یه لینک میدم اینجا و مقدار اسست رو میدم و میگم که توست CSSش و بیایم توی جاوا اسکریپتش هم میتونیم بالا این اسکریپت اضافهش کنیم، اسکریپت سورس و asset مقدار توست JS هم اضافه بکنید. اینجا که بیاد در واقع مقدار قرار بده من کنترل وی میزنم و بسیار زیبا کد در واقع جا موند. میام اینجا این کداش دیموش بود، همه اینا بود دیگه، پوزیشن و شو تکست و دیمو اینجا داشت اگه دیمو آها دیمو روش کلیک میکنیم، یه چند تا دیمو خوب داشت، وارنینگ ساکسس. من این رو کپی میکنم، پوزیشن هم داره دیگه، میایید برید توی پروژهتون و ایشون رو قرار میدید دیتا. آها قبل از که قرار بدید من میام اینجا من میگم ایف ببخشید ایف خود جاوا اسکریپت اگر دیتا مساوی بود با 1 خب و این مقدار رو انجام بده، بگو ساکسس و تکستش هم برمیگرده میگیم thank you خب یادم میره که این اسمشون چجوری نوشته میشه. thank you خب thank you for message. یا آره همین سایت باشه، آیکون ساکسس و یه پوزیشن هم داشت اگر اشتباه نکنم، پوزیشن گزینه تاپ رایت رو انتخاب میکنیم انشاءالله که اوکی هست. انشاءالله بخوایم ولیدیشنش رو انجام بدیم، ولیدیشن انجام خواهد داد، ببینیم درست کار بکنه نه تا بهتر من درست کار کنم چون اشتباهی نداشتیم و به این شکل سابمیت رو میزنیم. بله full name cannot be آها اینجا یه گزینه حواستون باشه، من این طرف فول نیمم اینجوری بوده، خب این طرف هم فول نیمم رو اینجوری گذاشتم و الان
مشکل نداشت، نمیدونم چه شد. سری پیش چون مقدار یک رو برگردن الان مثل یه رفرش بکنیم. نه. خب یه F12 میزنیم ببینیم که مشکل چیه. مشکل نداشت دفعه پیش ما میزنیم و ببینیم مشکلش چیه دیگه. پریویو اونو cannot be none. ما نان نفرستیم full name. الله اکبر. full name request full name و create. چه ما یه کار اشتباهی رو کردیم مثلا چی؟ همینه هرچی هست اینجاست. توست مقدار اینجا ajax دیتا گفتم مساوی یک. خب بذار اینا رو کنترل آلت ال بزنیم کامل مرتب کنیم. فکر کنم یه دونه اضافه هست. یه دونه اینجا یه دونه اینجا. آره یه دونه اضافه بود. خب چه ایرور مسخره بود. دوباره رفرش میکنیم. F12 رو میزنیم و یه سابمیت میزنیم. رفرش کردم. F4 میزنیم خارج میشیم و میایم چند بار میزنیم و خب الحمدلله رب العالمین فکر کنم ایرور نداره. خب ولی توستا رو کار نکرد. تاپ رایت نداره میگه. خود داشته پوزیشن تاپ رایت داشت. تاپ رایت آها خودش کنه اینجوری کرده. اینجا میگه که همچین چیزی نداریم. خب اوکی دوباره رفرش میکنیم. ایرادات بنی استشاره میکنیم میزنیم. الان سومی چهارمی اومده. اینا در واقع برای خود جاوا اسکریپت بوده باشه. یعنی اینجا و این چیزهای خوبه سابمیت رو میزنیم و ببینیم سری روش چیه. من که نذاشتم خودش گذاشته. آها توی سینگل کوتیشن هم باید بذاریمش. اشتباه هم بود. این شکل آره از اون اشتباه کردم. حالا بریم انشاءالله که این سری اعمال خواهد شد و مشکلی نخواهد داشت. این صورت رو میبینید ساکسس تانک یو فور مسیج و اومد دیتا. خب اینا رو خالی کنیم دیگه. بعد از که این کار رو انجام شد حالا توست انجام شد ما بیایم اینا رو همه رو دونه دونه انتها انجام بیایم اینجا. اول ایشون که طرف خالیش میکنه به این شکل. ایشون هم همینطور خالی میکنیم و مرحله بعدی سابجکت رو همینطور خالی میکنیم و در نهایت مقدار مسیج رو هم همینطور سرکارش هم نذاشته بذاریم هیچ اشکالی نداره و این رو هم خالی. خب F5 میزنیم و این شکل و خالیشون که نه سابمیت رو میزنیم خالی کرد و تنک فور مسیج رو داد. یه 7-8 اینجور درست کردیم چه اشکال نداره. من یه دیلیت میزنم نمیخوام داشته باشم شما. خب بیایم یه سری حالا ولیدیت انجام بدیم.